هستم و این پلیتیک هست ملت. برنامه برای نسل حسن و بعد از حسن که پشت گود نشسته است و به شما میگوید که لنگش کن. سه روز قبل روز ملی آتش زدن پرچم آمریکا در ایران برگزار شد. هر سال برگزار میشه. خبرگزاری‌ها گزارش دادن که مراسم 13 آبان امسال با حضور هزاران تن برگزار شده. 10 سال قبل گزارش میدادن که با حضور 10,000 هزار تن برگزار شده. 20 سال قبل هم گزارش میدادن که با حضور 100,000 هزار تن برگزار شده. همینجوری پیش بره 2 سال دیگه میشه چند صد نفر، 5 سال دیگه میشه 5 نفر، 100 سال دیگه هم صبر کنیم میشه همون جایی که 35 سال پیش بودیم. 35 سال پیش وقتی این سفارت رو گرفتن و این افراد گروگان گرفته شدن، چند روز بعدش دولت بازرگان سقوط کرد، شعار دادن مرگ بر بازرگان آمریکایی. 1 سال بعدش گروگان‌های آمریکایی آزاد شدن، باز هم شعار دادن مرگ بر آمریکای شیطان بزرگ. سفارت آمریکا تبدیل شد به پارک برای اینکه هر روز ملت جمع شن شعار بدن، بعدم بگن مرگ بر آمریکای امپریالیست. بعدش انقدر شعار دادن که بین ایران و عراق جنگ شد، شعار دادن مرگ بر صدام آمریکایی. بعدش ایران تحریم اقتصادی شد و کلی ضربه خورد، باز شعار دادن مرگ بر آمریکای سفاک. بعدش رئیس جمهور کشور سقوط کرد و رفت فرانسه، باز شعار دادن مرگ بر بنی صدر آمریکایی. بعدش جنگ تموم شد ولی شعار تموم نشد. رفسنجانی اومد گفتن مرگ بر مزدور آمریکایی. خاتمی اومد گفتن مرگ بر اصلاح طلب آمریکایی. 35 ساله هر سال و هر ماه و هر هفته هی پرچم آمریکا رو میدوزن، بعد همونی که خودشون دوختن آتیش میزنن، بعد دوباره پرچم میدوزن، آتیش میزنن، میدوزن، آتیش میزنن، میدوزن، آتیش میزنن. حالا کیا گرفتن سفارت ره؟ این آقا، این آقا، این آقا و این آقا. یکیشون که مغز متفکر اشغال سفارت بود، یعنی این آقای عبدی، 3-4 بار رفت زندان، زندگیش نابود شد، آخرش هم به اتهام جاسوسی برای آمریکا زندونیش کردن. این یکی هم که آقای اصغرزاده بود، اوورکوت و ریش و گوش کنار، مدتی هم به خاطر مخالفت با حکومت زندان رفت، آخرش هم گفت حاضرم از کاری کردم عذرخواهی کنم. این یکی یعنی آقای میردامادی بعد از چند سال دستگیر شد، زندان رفت، به اتهام انقلاب مخملی آمریکایی زندانی شد. این یکی محسن امینزاده چند سال بعد از این اتفاق زندانی شد. اکثر افرادی که سفارت اشغال کرده بودن بعد از چند سال دستگیر شدن، خیلی هاشون به اتهام جاسوسی یا انقلاب مخملی زندان رفتن. همونایی که زندانیشون کرده بودند هر سال 13 آبان جمع می‌شدن جلوی ساختمان سفارت آمریکا و بزرگداشت کاری رو که همین زندانی‌ها کرده بودن برگزار می‌کردند و فریاد می‌کشیدند مرگ بر آمریکا. اویی که سفارت اشغال کرده خودش پشیمون کرده، تو چی داد میزنی مرگ بر آمریکا؟ تو چی داد میزنی مرگ بر آمریکا؟ اگه از اونایی که انقلاب کردن بپرسی چرا میگی مرگ بر آمریکا، میگن به خاطر اینکه آمریکا از حکومت شاه دفاع می‌کرد. اگه از طرفداران حکومت سابق بپرسی میگن به خاطر اینکه جیمی کارتر رئیس جمهور آمریکا با شاه مخالف بود و کاری کرد انقلاب بشه. یعنی آمریکا هم طرفدار حکومت قبلی بوده، هم باز یک کاری کرده حکومت قبلی بره کنار. یه عده از این آقایون هم میگن ما با آمریکا دشمنیم به خاطر اینکه آمریکا در امور داخلی ایران دخالت کرده. کی دخالت کرده؟ 61 سال پیش. چه جوری دخالت کرده؟ باعث شده که دولت مصدق برکنار بشه و حکومت پهلوی ادامه پیدا کنه. کار بدی کرده. خب اصلا فرض کنید آمریکا کار بدی کرده، حکومت پهلوی هم کار بدی کرده که مصدق رو برکنار کرده، بعد محاکمش کرده، بعدش تبعیدش کرده. ولی این حرف آقا چه ربطی داره به این آقا و این آقا و این آقا؟ اگه مصدق زنده مونده بود و در همین حکومت زندگی میکرد که این حکومت اعدامش میکرد. الان که کسی با کودتا مخالفت میکنه که طرفدار مصدق باشه، نه این آقای خمینی که گفته اگر مصدق مانده بود سیلی را بر اسلام میزد. عرض کردم این سیلی خواهد خورد و طولی نکشید که سیلی را خورد. خب این امام که میخواست به مصدق سیلی بزنه، حالا آمریکا به جاش سیلی زده، عوض این که بره ازش قدردانی کنه باز هم شعار میداد مرگ بر آمریکا. میگن آمریکا بده چون مصدق رو به خاطر ملی کردن نفت با کودتا برکنار کرد. اون وقت آقا بزرگشون میگه نفت پیش ما مطرح نیست، ملی کردن نفت پیش ما مطرح نیست، این اشتباه هست، ما اسلام را میخواهیم. این هم از این آقا که در مورد مصدق میگه مردم
به آنان آنچنان پشت کردند که در تاریخ به عنوان یک درس تاریخی باقی ماند. یکی میگه مردم پشت کردن، پس چرا باز میگه مرگ بر آمریکا که کودتا کرد؟ از یه طرف میگن چرا آمریکا ما رو تحریم کرده، به ما وسایل هواپیما دارو نمیده، پس مرگ بر آمریکا. بعد میگن ما حاضر نیستیم با آمریکا رابطه برقرار کنیم چون اگه آمریکا بیاد به ایران استقلال اقتصادی ایران از بین میره. خب آیه مرگ بر آمریکا، بالاخره شما میخوای رابطه داشته باشی یا نمیخوای برادر من؟ خب آقا جان شاید اینا یک مشکلی چیزی دارن شما نمیدونی. الان ایران و آمریکا تو واشنگتن که مشکل ندارن، دارن حسین به حسن زنگ میزنه جواد با جان دست میده، تو نیویورک هم که ندارن، ظریف چپ و راست با جانگری سلفی بگیره، چوله کبابی رواق برو. مشکل جدی هم در محدود کردن برنامه هسته‌ای ندارن، اگه مشکل داشتن که اصلا مذاکره نمی‌کردن. جناح تندرو هم که برای برقرار رابطه با آمریکا مشکل نداره، اگه مشکل داشت که ضد آمریکایی ترین رئیس جمهور ایران یعنی احمدی نژاد برای جورج بوش نامه فدای شب نمی‌نوشت، سر تهش هم می‌زدی میومد هی نیویورک بریم، خانواده و فامیلش هم میآورد. در تظاهرات سال 88 هم وقتی وزیر شعار حنجرش رو پاره می‌کرد مرگ بر آمریکا، مردم میگفتند مرگ بر روسیه که نشون بدن یکی این وسط سوراخ دعا رو گم کرده. یعنی الان مشکل جوانان ما سوراخ دعای گم شده است؟ مشکل اینه که شعار مرگ بر آمریکا آب حیات جریان تندروی حکومت ایرانه. مشکل اینه که این آقا برای بقا به دوست احتیاج نداره، به دشمن احتیاج داره و یک دشمن رو با 1000 دوست عوض نمیکنه. چرا؟ چون اون مدلی که از اقتصاد و فرهنگ و سیاست درست کرده فقط و فقط با وجود دشمن کار میکنه و اگه دشمن نباشه پای همه اینها لنگ میزنه. نگاه میشه یک مثال بزنی بحث کامل روشن کنی؟ خیلی ممنون. شما هم یک مقداری عجله دارم، یک مثال بزنی روشن کن بحث کامل. مثلا اگه از فردا وقتی یکی رو بی دلیل دستگیر میکنن یه چیزی بهش بچسبونن میخوان بگن یارو مثلا جاسوس کجاست، بگن مثلا جاسوس جزایر کوموره یا جاسوس بورکینافاسوه، باید یه چیزی بگن ببندن به یارو. این همه پرچم دوز دارن هر هفته پرچم میدوزن که آخر هفته آتیشش بزنن، اینا باید چیکار کنن؟ بیکار میشن همه. این همه استراتژیست سخنرانی میکنن، دکترای مبارزه با استکبار دارن میدن این همه ملت، اینا میخوان چیکار کنن فردا؟ اون همه واسطه میلیاردی دارن جنس بنجل چینی وارد میکنن تو ایران، فردای آشتی ایران آمریکا چیکار باید بکنن اینا؟ این همه نویسنده که متهم شدن به اینکه عامل شبیخون فرهنگی دشمن هستند، یعنی اینا از فردای آشتی ایران آمریکا باید به چه اتهامی دستگیر بشن؟ مشکل اینه، این حکومت به انرژی و سرمایه و فکر نیاز نداره، به دشمن نیاز داره، تمام حیاتش رو از دشمن میگیره و نمیتونه بدون دشمن مملکت رو بگردونه. شما دیگه امری نداری داداش؟ نه دیگه قربانه، دست دارم برنامه قربانه. اینم برنامه ما. من همکنون که من دارم با شما صحبت میکنم تا 2-3 هفته دیگه مهلت مذاکرات هسته‌ای به پایان میرسه. وضعیت بسیار بسیار برای ایران حساس هست. آقای روحانی سخت داره کار میکنه، سخت تا به نتیجه برسه این مذاکرات. همکنون به من اطلاع دادن که ایشون هیئت دولت رو برای یک جلسه خیلی مهم جمع کرده. چقدر کار میکنه این آقای روحانی؟ چقدر کار میکنه؟ به من اطلاع دادن که میره هر روز 9 کارت میزنه تخت، میره اونجا میشینه کار میکنه آقا این کار میکنه. به من اطلاع میدن که الان مستقیم قراره که به جلسه کابینه بریم تا این جلسه مهم رو برای شما به صورت زنده گزارش کنیم. گفت عباسم اون چشمایی که دیشب از ترس تو خواب نداشتن امشب دیگه خواب راحتی خواهند داشت. اون چشمهایی که در پناه تو استراحت کردن امشب دیگه براشون خواب راحتی نخواهد بود. چی شده؟ این چه روزه میخونه؟ تمام هیئت دولت رو جمع کرد روزه خوند، بقیه دارن گریه میکنه. چه وضعی رو انداختی؟ آقای روحانی خدا پدر مادر اون رو بیامرزه که میرفت یه زمانی با شابلون رو در ماشینای دولتی مینوشت آقا خودرو خدمت، استفاده اختصاصی ممنوع. یعنی برادر من، خواهر من، از اموال اداری استفاده شخصی نکن. اینا مگه نمیگیم بیت الماله؟ دیگه چرا مال بیت رو برمیداری واسه اهل همون بیت باش روزه اهل بیت میخونی آقای روحانی؟ البته حالا که این بحث استفاده، البته سوء استفاده از اموال دولتی و وقت دولت و کابینه دولت شد، من یه چیزی به شما بگم آقای روحانی، این شما فقط نیستی، کلا تو ایران استفاده شخصی از اموال و بیت المال همیشه مد بوده. رویانیان یادتونه ستاد حمل سوخت رو بده بیاد، این مال چند وقت پیشه،
اونو بهشون بده. فاذا عرفه ابده. بیا این آقای رویانیان در ستاد سوخت چند سال پیش این از وقت اداری داشتن روزه میخون ستاد عرفو فلان، جلسه گوش شدن ستاد سوخت تو وقت اداری. فقط اینا نیستن ها. آقای محترم روحانی فرمانده ستاد کل نیروهای مسلح در سالن همایش‌های بین‌المللی رو بده بیاد اونو نشون بده. اللهم صل علی محمد و آل محمد الابرار الاخیار الذين اوجبت حقوقهم. آقا اینا چرا همش روزه میخونن به جای کار کردن؟ اونم تو وقت اداری. مقام معظم رهبری هم کارش فکر میکنین کجاست؟ نماز جمعه. کل یومون 4 فصل ایشون که نماز جمعه روزه است. حسین بن علی آمد همون حرکتی را که با علی اکبر انجام داد با این غلام انجام داد. بالای سر غلام نشست، این سر خونین غلام رو روی زانوی خودش گذاشت اما دلش آرام نگرفت. نماز جمعه روزه میخونه رهبر مملکت. حتی اگه این آقایون مسئولین فقط به کار روزه خونی میچسبیدن که ما کلا کلاهمون رو مینداختیم هوا، الان اگه 1/3 نماینده های مجلس و نصف شورای نگهبان و نصف مجمع تشخیص مصلحت نظام و تمام اعضای مجلس خبرگان برن فقط روزه بخونن، خود من آقا میگم شکر خدا توی این مملکت هر کی سر جای خودشه، نصف مشکلات حله. همون فرداش ما برمیگردیم میریم سر جای خودمون تو ایران، همه برن سر جای خودشون. بدبختی اینه که اینا با پول بیت المال سوار هواپیما میشن میرن تو عرصه های بین المللی هم روزه میخونند. اون سعید جلیلی که تا میگفتن پخ نصف زیارت عاشورا رو واسه کاترین اشتون از حفظ میخوند، الان که دیگه میرن شورای حقوق بشر تو ژنو ازش میپرسن آقا چرا سالی 800 نفر اعدام میکنید تو ایران؟ چرا روزنامه‌نگارا رو زندانی میکنید؟ در جواب روزه میخونه. اصلا این آپاندیس من اوت کرد. امام حسین علیه السلام نواده پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم و امام سوم شیعیان جهان حقوق بشر را در جریان حادثه کربلا با آب رساندن به دشمنان خود معنا کرد. این انگاره ما از حقوق بشر است، اما پارادایم دشمنان ما از حقوق بشر یزید و لشکر اوست. بله این آقا هم تو شورای حقوق بشر در ژنو بود، صادر کرد روزه رو، صادر کرد برد اونجا. الان ما بغل دست فرش و پسته زدیم تو کار صادرات روزه. فقط صادرات فارسی نمی کنیم و انگلیسی هم داریم. There is no life without Hussein. How can we live without Hussein? ایتالیاییشو بده بیاد حالا. L'Islam per motivi di sangue parla di cosa? Dell'integrità morale e spirituale che noi dobbiamo riflettere in noi stessi. آموزش روزه‌خونی اسپانیایی خدمت شما. السلام علیک یا ابا عبدالله. Nosotros también podemos recitar como él. Imitar absoluto. هزینه های حالا اینجوری که میکنن بابت این مسائل هیچی ها. آمار رسمی هم دادن اینهاش 810 میلیارد ریال متوسط هزینه های نذریه های محرم. 81 میلیارد تومن قیمه دادن ملت خوردن. حالا چرا؟ چون قیمه بدی دیده میشه، خدا قبول میکنه، خوشش میاد. ولی اگه همین پولو ببری یواشکی یه بدبخت بیچاره هیچ کی نمیبینه، خدا ممکنه حتی دست دلخور هم بشه. اگه آقای روحانی به جای جلسه هیئت دولت بره یه جای یه گوشه تکیه حسینیه بیخ یه دیواری سرشو بچسبونه یواش برای خودش حسین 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 بگه، کسی نمیبینه، ممکنه یهو اجرش کمونه کنه بشه با یزید. ولی اگه جلوی دوربین این کارو بکنه خود امام حسین شخصا میاد جلنگی نقد حساب میکنه. بعد تازه اینا همشون آقا شغلشون عدم یه چیز دیگه است که با حفظ سمت روزه هم میخونن. یه درم داریم که شغلشون رسما روزه خونیه ولی خب یه کارهای دیگه هم بغلش میکنن. مثلا میگن کدوم فیلم اکران بشه کدوم نشه، کدوم کتاب چاپ بشه کدوم نشه، ملت چجوری بیان تو خیابون چجوری نیان. بعضا دیده شده مشکلات ترافیکی محورها رو با کلت شخصی حل میکنن. اصلا آقا الان سعید حدادیان مداح برابم فلان آخرین بار ترک موتور حسین الله کرم مشاهده شده که البته چیز خیلی عجیب غریبی نیست. مقام معظم رهبری هم چپ و راست با مداحا جلسه میذاره میگه کیفیت. اگر کیفیت حرف زدن ما یا مضمون حرفهای ما
جوری باشد که دشمنان ما را نگه این باز گفت دشمن. آخه اینجا هم دشمن. خب حالا کیفیت حرف زدن ما چجوری باید باشه که بهتر؟ مداح مورد علاقه آقا رو با کیفیت حرف زدنشو بذار. بفرم. کسی که بدنش زخم میشه پاره زخم گوشت اضافی میاره، تیکشو میکنن اگه آویخته باشه. برو بیرون، نمیتونی. هر کی نمیتونه در بازه، هر کی نمیتونه بره بیرون، کار دارم. حرف زدن با کیفیت تر میخوای؟ بیا. به ما میگن دیوونه، اگه دیوونه شنیده ای. به ما میگن دیوونه، به ما میگن دیوونه. آقا کجای اسلام همچین چیزی هست؟ یارو یه جوری داد میزنه انگار ما مقصریم اینجوری شده. بعد اینا رو ملت تماشا میکنن میگن اینا خودشون اینجوری میزنن ما رو بگیرن. چه جوری میزنن؟ حالا چرا اصلا میزنن؟ یعنی ما تا دردمون نیاد متوجه موضوع نمیشیم. اگه با زنجیر خودمون رو نزنیم دردمون نیاد ناراحتیمون معلوم نمیشه. این آقا میگه اون موقع 72 نفر بودن، یه ارتش ریختن سرشون، سرکوبشون کردن بلا تشبیه بلا تشبیه. عین همین عاشورای 88 خودمون. الان چون یزید برداشته در تو خیمه هاشون حس کرد، ما باید با میکروفون بزنیم تو سر خودمون. ولی اگه بیایم با همین میکروفون بپرسیم آقا، مثلا با همین میکروفون اینور ایناش بپرسیم کوچه اختر چه خبر، موسوی رهنورد چی شدن، با همین میکروفون حتی گنده تر از این میکوبن تو سر خودمون. آقا وایس اینجا یه چیز، اصلا نظام عاشورایی قبول، نظام حسینی، شور حسینی، سگ خورد نظام کامبیز حسینی، هیچ مسئله نیست. شما هر چی میخوای اسمشو بذار، به پیر به پیغمبر. اگه ما اصلا مشکلی داشته باشیم اینا از صبح تا شب برن همه جا روزه بخونن. ما فقط میگیم مردم رأی دادن آقای روحانی که کارشون راه بیفته، اقتصاد درست بشه، تحریم ها برداشته بشه. رأی ندادن شما بری تو جلسه هیئت دولت بشینی براشون روزه بخونی. برای همین اگه اشکالی نداره شما لطف کن تو وقت اداری کارتو بکن. بعدش بالاخره 1000 جا تو مملکت دیگه الحمدلله هست دیگه، 1000 جا پیدا میشه، برو یه گوشه واسه دل خودت روزه بخون. خودروی خدمت، استفاده اختصاصی ممنوع. یاران چه غریبانه رفتند از این خانه، هم سوخت شمع ما هم سوخت پروانه. مهمان این هفته شما آقای مسعود بهنود است. آقای بهنود نویسنده و روزنامه نگار است. اولین سوالی که دارم از شما آقای بهنود اینه که در این اتفاقات اسیدپاشی اخیر در اصفهان برخی از دستگاه حکومتی تقصیر رو گردن مطبوعات انداختن که چرا شما اصلا راجع به این قضیه حرف زدید. مقصر اصلی کیست آقای بهنود؟ مقصر اصلی به نظرم تحجره بدون شک، ولی اینکه حکومت هر جایی که زورش نمیرسه مطبوعات درست کنه. من از اون موقع که یادمه که نزدیک 50 سال داره میشه من روزنامه نویسی میکنم، همیشه همینطور بوده. یعنی همیشه یکی از نزدیکترین مرغ‌هایی که در عزا و عروسی باید سرشو برید مطبوعاته. وقتی هم که با نگرش حکومتی نگاه میکنیم میبینیم خب یه ذره هم حق دارم، به خاطر اینکه میگه حالا یه حادثه‌ای بود اونجا اتفاق افتاد و ما میرفتیم با دلالت و اینا یه جوری جمع و جورش میکردیم. شما میاد سر صدا میکنید، این اکسپوز میشه و تبدیل به یه مشکلی میشه، از داخل خارج من فشار میاره. نکنید دیگه این کارو. خیلی معتقدن که آقای روحانی درباره چنین اتفاقاتی نباید سکوت کنه و حتی آقای سروش گفت که منتظر نباشید که قوه قضاییه
بیاد و بخواد کاری در این زمینه انجام بده و شما به عنوان رئیس قوه مجریه باید دست به عمل بزنید و یه کاری بکنید که جریان پیدا بشه کی کرده و دیگه تکرار نشه. انتظارات از قوه قضاییه در ایران انقدر کم شده، چرا اینجوری شد به نظر شما؟ ببینید اول اون حرفو بگم که بزرگانم گفتن، این حرفو برای خوندم، ولی به نظر من این اصلا فوق طاقت رئیس جمهور، هم قانونا فوق طاقت اوست، هم شخصا فوق طاقت. بنابراین توقع این که ایشون بتونه، آقای روحانی یا هر کسی دیگه ای در مقام رئیس جمهور بتونه علاوه بر این که کارهای خودش انجام میده که تو اون کارا معمولا گیره، بره ضعف‌های قوای دیگر رو هم جبران کنه، به نظرم نه، این به نظرم همچین توقعی خلاصه درست نیست. اما در مورد اینکه چرا به اینجا رسید، به نظرم میرسه که اصولاً از موقعی که سیستم عدالت به قول مشروطه خواها، عدالت خانه، حالا به قول امروزی ها قوه قضاییه، وقتی اونجا هم ایدئولوژیک شد، خب طبیعتاً اینطوریست که نمیشه که توقع داشتش که قاضی که به صحنه ایدئولوژیک نگاه میکنه قاضی بی‌طرفی باقی بمونه. بله. شما آقای بهنود الان بیشتر از 10 ساله که دیگه کاملا مهاجرت کرد. 10 سال؟ 12 سال. فکر میکنید با همه این بدبینی که نسبت به مطبوعات اهالی رسانه وجود داره، امکان بازگشت روزنامه‌نگاری مثل شما به ایران، حتی به صورت دائمی نه، حتی مثلا سفر کنید برید و برگردید، به وجود خواهد آمد در دوران آقای روحانی؟ نه شخصی میگید یا اینکه شخصی نوعاً میگید؟ جفتش. یعنی برای من جفتش شخصی که به نظرم نه. یه همچین دعوتی کسی از ما کرده، نه یه همچین دردسری، چه من چه طرفین دیگه. شنیدم که یه جایی هم این سوال به طور مشخص از رئیس دولت پرسیده شده، ایشون هم به شوخی گفته است که، به شوخی جدی گفته که اون خودش بهتر از ما میدونه که کی موقع برگشتنه. بله شنیدم اینو. ولی به هر حال این حرف شاید هم خب حرف غلطی نباشه، به هر حال منم تشخیص دارم. آقای روحانی گفته شما بهتر میدونین که فکر میکنین که باید برگردین ایران، حالا که بهتر میدونین. به هر حال در دوره آقای روحانی نیست. آقای فرج سرکویی کتابی نوشتن به نام یاس و داس در رابطه ارتباط شما با آقای رفسنجانی نوشتند و یه سری اتهامات دیگر. چرا با آقای رفسنجانی ارتباط داشتید و دارید آقای بهنود؟ با مزه سر شما بگم که من خیلی از این آقایون رو دیدم، خیلیشون دیدم، از آقایونی که حالا به قدرت رسیدن یا توی نه چرا پول میگیرین اصلا؟ آره که من آقای هاشمی ندیدم تا حالا. اصولاً دیر هم بود که متوجه شدم که آقای هاشمی یه ذره نسبت بقیه پراگماتیستره و بنابراین اینطوری نگاهش کردم، یعنی او رو آدم پراگماتیستری دیدم نسبت به بقیه. ولی هم در اون زمان نوشتم، هم الان خدمت شما عرض میکنم، اگر 10 ساله اول انقلاب توش مسائل بسیار بزرگی گذشته، بیش از هر کسی سهم آقای هاشمیه. یعنی آقای هاشمی هیچ سهمش کمتر از آقای خامنه‌ای نیست در اون چی که اتفاق افتاد. پراگماتیسم نوع اداره، یعنی عقل اندیشی داشتن، طبیعتاً بخشای دیگر رو پاک نمی‌کنه. من اتفاقا یکی از اولین کارها و پرسر و صداترین مقالاتی که نوشتم سال همون موقع بود که به زندان افتادم، اتفاقا چند ماه قبل از زندان بود. عنوانش بود بلند شدن به موقع از سر میز و به آقای هاشمی پیشنهاد کردم که باید از سر میز بلند شید شما، و در اون زمان به شدت برخورد به چیز. اما این چیز به شما بگم، فرج حرفی که میزنه غلط نیست. در همون موقع هم که کتاب فرج منتشر شد نوشتم این رو، یعنی فرج برادرانه داره این حرفو میزنه. منتها فرقش این بود که موقعی که فرج بود در داخل ایران و آدینه منتشر میشد، انگار این میانه روی من یه امر خوبی بود، چون یه ذره عمر میداد به آدینه. آره اون موقع میانه روی شما حالت اصلاح طلبی هم داشت حتی. آره بعد موقعی که فرج اومد بیرون، به همین جهت من در جواب یاس و داس فرج نامه رو نوشتم خطاب به بیرون کشوریا. گفتم این فرجی که من تو فرودگاه، من و یه نفر دیگه، ما 2 نفر فقط بودیم که جرأت کردیم فرج رو بیاریم تو فرودگاه که خارج از کشور، تو اونجا ازش جملات محبت آمیز شنیدم، این اون نیست. یعنی من تا موقعی که تهران بود یه هم چیزی از من فکر نمی‌کرد. این اطلاعات در بیرون بهش داده شده اگر اطلاعاتی وجود داشته باشه. ولی به هر حال من مطمئنم که
او از سر دشمنی نمیگفت این حرفو و نگفته است، تردید ندارم. او داره درباره واقعیتی صحبت میکنه. موقعی که شما گرفتاری خاصی پیدا میکنید، موقعی که ما در آستانه قتل‌های زنجیره‌ای بودیم، موقعی که ما 21 نفرمون داشتن از اتوبوس مینداختن پایین، که در همه اینجا هممون با هم دیگه بودیم، خب طبیعتاً هر کسی بنا به خصلت خودش یه جوری رفتار میکنه. یه کسی اون وسط سعی میکنه، همون موقعی که اون حادثه ارمنستان اتفاق افتاد تو بالای گردن حیران که بودیم، 1-2 نفر از جمع رفته بودن این سعید راننده رو بزنند. 1-2 نفر هم مثل من معتقد بودن که خب این که آخه چاره نیست، این چی بزنیمش. ولی خب بالاخره داشت آدما رو میکرد. بله شما زدینش نه بالاخره؟ نه، چیزی که از پهلوان‌ترین ما حمله برد، ولی بقیه همه جوش کردن که آقا چیکارش کرد. او داشت ما رو میکش به هر حال. بعضیا معتقد بودن نه، بعضیا حتی مثلا یه نفر اون وسط اینقدر هیجان زده شدید شده بود که پیشنهاد کرد او رو بذاریم تو اتوبوس اولش بدیم پایین. بعد این سوال پیش اومد که مگه ما این کارو بلدیم مگه اصلا؟ شاید کی بوده؟ شرایط خاص نه نگم. تو شرایط خاص به حال هر کسی روش میکنه. من هم اصولا آدم میان رویی ام. یه شوخی که با شما میکنن معمولا اینه که من شنیدم اینها هر وقت یک قصه تاریخی بچه‌ها تعریف میکنن، بعد میگن که از کجا میدونی چی شده، فکت چیز، میگن زنگ بزن آقای بهنود اونجا بوده. بله شوخی‌های چیز طرزی میکنن. من چیزی که فراموش شنیدم این که گفتن که فلانی همه چیز رو شروع میکنه از قوام سلطنه و شوخی‌های تندتر از این شنیدم. شاملو یه موقع شوخی‌های خیلی آره درسته. این که من شغلی است که باید اکورنسیش خیلی بالا باشه و اگر نباشه غلط میشه و در عین حال رمان نوشتم و این سرنوشت فقط من نیست، میدونید که حالا قیاس مع الفارقه، ولی مثلا فرض کنید از همینگوی بگیرید تا مارکز، اینا همشون روزنامه‌نویس بودن که بعداً اومدن. روزنامه‌نویسی اصولا مایه خوبی است برای رمان نوشتن. ما هم رفتیم تو همون شغلی که قبلا امتحانش شده بود، زمینش کوبیده شده بود، ولی به حال این خیلی شده. این تضادم کسایی که ایرادشو میگیرن تقصیری ندارن. به حال در یه جایی یه آدمی یک نوع بیرونی داره که صحبت از 2 سورس مطمئن و از این حرفا میکنه به عنوان نمونه روزنامه‌نویسی که پایش بر اعتماده، بعد یه جایی بعد میره تخیلاتشو مینویسه، بعد این مرز اینجا هم خیلی نمیشه نگه داشت. راضی هستین از زندگی الان؟ من 68 سالمه، به نظر میرسه که دیگه رضایت و غیر رضایت هم خیلی نقش عمده‌ای بازی نمیکنه. یعنی معمولا در 30 سالگی اینطوراست که آدم به این موضوع فکر میکنه که آیا باید راضی بود یا نبود. آره به نظرم در مجموع میشه گفتش که من کلا از 68 سال عمرم فکر میکنم غیر از 1-2 سالش از بقیه‌اش راضی بودم. انگلیس زندگی میکنی؟ طرفدار چه تیمی هستین اونجا؟ منچستر یونایتد. باختین که رفت آره. بس تیم نه ما بعدم باختیم که میتونیم یه جوری دیگه قضیه نگاه کنیم و اون اینکه ما یه فصلی رو بعد از 25 سال که فقط میبردیم فصل گذشته رو هزینه کردیم برای این تیمایی که بیچاره حقشون خورده شده. این همه بازیکن، بزرگترین مربی دنیا، بعد داربی رو باختین. ولی نه داربی که اصلا قبلا اصلا حساب نیست. ولی خود جام جزیره رو که مهمترین جامی است که وجود داره و سرنوشت داره، به هر حال هنوز مدعیش هستیم، ولی چلسی میبره قطعا. شرط بندی نکنید. تشکر. تکرار این برنامه رو فردا 8 صبح از همین شبکه ببینید. برنامه ما آقا در اینجا به پایان میرسه. من خیلی ممنونم از شما که تماشاگر این برنامه بودید. این آدرس توییتر این برنامه است @کامبیز حسینی. این یکی هم آدرس فیسبوکه www.facebook.com/یا کامبیز حسینی. من کامبیز حسینی هستم. شما برنامه پلیتیک رو تماشا کردید. تا هفته دیگه 10 شب تهران. آقا خانم دوست برادر آشنا هوای بغل دستی تو داشته باش که خبرهای خوبی در راه است.